امروز میخوایم این ماکارونی خوشمزه رو درست کنیم. ممنون میشم کانال ما رو سابسکرایب کنید. سویا رو با آب ولرم میذاریم 20 دقیقه خیس بخوره. تو همین حین پیازمون رو خرد میکنیم و داخل تابه سرخ میکنیم. یه دونه سیب زمینی هم نگینی خرد میکنیم و همراه پیاز سرخ میکنیم. حالا سویا رو آب کشی میکنیم و اونم سرخ میکنیم. نمک، فلفل سیاه، پاپریکا، ادویه کاری و مقداری شیوید خشک رو به موادمون اضافه میکنیم. حالا رب گوجه رو اضافه میکنیم. تو همین حین فلفل دلمه‌ای که خرد کردیم رو هم اضافه میکنیم. یه مقدار آب جوش به مواد اضافه میکنیم تا طعم‌ها به خورد همدیگه برن. به آب در حال جوشمون مقداری زردچوبه و نمک اضافه میکنیم و ماکارونی ها رو داخل آب میریزیم. بعد از آب کشی ماکارونی لایه لایه مواد و ماکارونی میذاریم و در قابلمه رو میذاریم تا دم بیاد. اینم از ماکارونی خوش رنگ و لعابمون.